بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو آموزشی میخوایم کار کنیم با شکل برد. در نخست اطلاعات من انتخاب میکنم، سپس میرم بالای کات که انتقال بدم. هنگام انتخاب کات و کاپی در اکسل شما میبینید که یک علامت خاصی در اطراف سلول انتخاب شده یا کاپی شده ایجاد میشه که اینا شما مارکی و سلکت هم میگیم. شما میتونید در هر موقعی که دوستن کرسر بگذارین و بالای پیست کلیک ماوس کنین و همچنان وقتی که شما کات استفاده کردین اگر دست بار ببینین شما همچنان میتونید کلید انتر افشار بدین اگر پیست دستیاب نبود. مثل که من اینجا کات میکنم و میم در قسمت پایین و شاید در جای دیگه ما کار میکردم و کاتم استفاده کردم، حال انتر افشار میدم که نورمال کاپی پیست اجرا شد. در صورتی که بخوایم که این مورد یک کاپی دیگری بگیرم و از موقع فیلش حذف نشه، پس کاپی استفاده میکنم. مثال میرم در شیت آخر خود و پیست استفاده میکنم. یک چیز فراموش نشه، گاهی این علامت های نمبر ساین در سلول می دو مورد هست. یک موردش هست که دیت تایم ما اشتباه فرمت بگیریم و یا ارز در اینجا خرد باشه. بفرین ارزهای سلول سلری دیت و تورل سلری خرد است، به اینکه کش کنین تا اطلاعات مزید دیده شود. خب به این شکلی دبل کلیک ماوس هم کردم میتونین اندازه ست میشه. خب باز هم اگر دلخواه میخواین کلیک درگ ماوس کردن میتونین. خب در صورتی که بخوایم که این مورد به شکل عکس کاپی بگیرم، میتونم در قسمت کاپی در پنجش کلیک کنم و کاپی از پیکچر را سلکت کنم. یعنی شما وقتی کلیک میکنین این اصلا کاپی میشه، گزینه اول اجرا میشه. اما اگر به طور عکس میخواین کاپی بگیرین که شاید کسی این تغییر نده، پس کاپی از پیکچر من میگیرم و میگیرم as shown on the printed screen یا on the screen اوکی و یک شیت نام ایجاد میکنم و اینجا پیست استفاده میکنم. شما متوجه میشه که این به شکل عکس اجرا شده و اینجا عکس شد و حال با عکس میتونین بخش پیکچر فرمت پرکتیس کنین و حتی کلیک راست کنین و برین در اینجا سیو از پیکچر کلیک کنین و مستقل در هر جا که دوست دارین دیتا خود به شکل عکس سیو کردن میتونین. خب بیاین که تفاوت‌های بین پرینتد و شون آن اسکرین بفهمیم. فرض مثال در اینجا من کلیک راست میکنم و میرم در اینجا انزد کامنت استفاده میکنم. یک کامنت در اینجا نشته میکنم these are total salary و حال من میرم همه چیز انتخاب میکنم، حتی کامنت خود انتخاب میکنم و میرم سوی کاپی و میرم سوی کاپی از پیکچر. دو آپشن اول خوب به دقت بررسی میکنیم این دفعه و میریم این دفعه کاپی از پرینت سلکت کنم. ببینید وقتی گزینه اول انتخاب میکنم اما دو آپشن پوینت میته پیکچر یا بیت مپ و وقتی که این قسمت سلکت میکنم بیت مپ و پیکچر آف میشه، پس یک نوع برتن می و اوکی درش کنیم. اما معنیش این است که مثل که شما میخوان پرینت کنین با کیفیت چاپ چگونه خواهد آمد بیاین اینجا بررسی کنیم. با پیست استفاده میکنیم و با شکل چاپ به می شکلی برتن می یک کم کیفیتش پایین هست و ببینید که اگر در کامنت هم درج کنین لاینی که بالای سری بود این دیگه نصب نیست، یعنی کیفیتش کم پایین است. این رو من دلیت میکنم و میرم سوی قسمت شیت 4 دوباره سلکت میکنم با کامنت هایش و سپس باز همه کاپی میگیرم دیجا کاپی از پیکچر و انتخاب میکنم این دفعه به شکل پیکچر آن اسکرین پیکچر اوکی و سپس میام اینجا و پیست استفاده میکنم. شما خوب دقت اگر متوجه هستین وقتی که ما پیست میکنم دیجا کیفیتش هم بالا هست، لاین هم نصب است و جایی که ما کاپی گرفتم دیجا یک اسکرین از خود داره. این اسکرینی که در عقب ازی است این ترانسپرنت یا شفاف است. شما میبینید که شفافیت خاص خود داره و بعضی سلولایی که کاپی کردیم دیدن میتونید اینجا. اما اگر خواستین این بخش دیگه سفید مکمل بیا و شما سلول عقبی رو نمیخواین ببینین، پس باید از بیت مپ بگیرین، چون بیت مپ کیفیت بسیار بالاتر از خود داره و به شکل عکس کامل بتون بیا. کاپی از پیکچر و سپس بیت مپ اوکی و حال دیگه ما پیست میکنم و پیست اجرا کردم. شما ببینید که اینجا سلول خیلی بزرگ هستن و میبینید که عقب از دیگه شفاف نیست که شما بگیرونه ببینید. خب میرسیم سر مورد دیگه که بخش پیست اسپیشال است. بریم در یک ویدیوی دیگه بتون کار کنم که پیست اسپیشال چی کار کردن میتونم.